سلام دوستان، توی این ویدیو یک سرویس هوش مصنوعی جدید و جذاب رو معرفی میکنم که تمرکزش روی خوندن و تجزیه تحلیل مقالات و البته نوشتن مقالات جدیده. غیر از اون قابلیت‌های دیگه‌ای هم داره که راجع بهش صحبت میکنیم. با ما همراه باشید. سلام مجدد، خیلی خوش اومدید به اینجا تریبون تکنولوژی. قبل از اینکه کار رو شروع کنیم میخوام یک تشکر ویژه کنم ازتون به خاطر اینکه چند روز پیش 1000 سابسکرایبر رو پشت سر گذاشتیم و از این به بعد میتونیم به هدفهای بعدیمون فکر کنیم. توی این مدت پیگیری و همراهی شما بوده که به من انگیزه داده تا ویدیوهای جدید بسازم. امیدوارم بتونیم کارمون رو همینطوری ادامه بدیم. همونطور که گفتم توی این ویدیو راجع به یک سرویس هوش مصنوعی جدید صحبت می‌کنیم. اسمش اوید نوت، تمرکزش روی کارهای پژوهشیه. یعنی مقالات مختلف رو بررسی می‌کنه، راجبش می‌تونیم ازش سوال بپرسیم و نهایتاً قسمت‌های مختلف مقاله رو به صورت کاملاً دقیقی میتونه برای ما بنویسه. البته قابلیت‌های دیگه‌ای هم داره که درچی میدم روی سیستم راجبش صحبت کنیم. اگر فکر می‌کنید این دست محتوا براتون مفیده، لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و دکمه زنگوله رو روی حالت اول قرار بدید تا از این به بعد ویدیوهای جدیدم رو به محض آپلود بتونید ببینید. برای شروع کار باید وارد وبسایت اوید نوت به آدرس avidnote.com بشیم. آدرس رو مطابق معمول توی دیسکریپشن یا توضیحات ویدیو قرار میدم. توی تیتر اولیه وبسایت نوشته که به صورت خیلی مؤثر میتونید کارهای مربوط به تحقیقاتتون، نوشتن مقالاتتون، مطالعه‌تون و حتی آنالیزتون رو با هوش مصنوعی انجام بدیم. خیلی راحت میتونیم دکمه رجیستر رو در گوشه سمت راست بالا بزنیم و از طریق ایمیلمون توی وبسایت اوید نوت ثبت نام کنیم. توی این صفحه توی کادر اول میتونیم مشخصاتمون رو وارد کنیم و توی کادر دوم میتونیم آدرس ایمیلمون رو بنویسیم. در قسمت بعدی از ما میخواد که یک پسورد برای اکانتمون انتخاب کنیم و دکمه کانتینیو رو میزنیم. یک ایمیل به این باکس ما فرستاده شد. زمانی که ایمیل رو باز میکنیم یک لینک پایین ایمیل هست که میتونیم روی اون کلیک کنیم تا اکانت ما تایید بشه. خب اینجا گفته که اکانت تایید شده، دکمه لاگین رو میزنیم و با مشخصاتی که انتخاب کردیم وارد میشیم. تو این صفحه از ما میخواد که یک اطلاعات اولیه‌ای راجع به خودمون بدیم. اینکه شغلمون چی هست؟ دانشجو هستیم در مقطع لیسانس یا فوق لیسانس؟ کار تجاری میکنیم یا شغلای دیگه داریم؟ و یا اینکه یک آدمی هستیم که کار تحقیقاتی انجام میدیم، استادیم و یا برای PhD میخونیم. من همین گزینه اول رو انتخاب میکنم. کشور رو میتونیم انتخاب کنیم که اینجا ایران هم جزو لیست کشورها هست و نهایتا دانشگاه مورد نظرمون رو. اکثر دانشگاه‌های ایران حتی دانشگاه آزاد رو هم توی لیست خودش داره. دکمه سیو رو میزنیم. خب این ناحیه کاربری ما توی وبسایت اوید نوته. توی قسمت سمت چپ چند تا گزینه به ما داده که راجع بهشون صحبت میکنیم. برای مثال صفحه هوم رو داریم، صفحه اصلی رو داریم. در قسمت اول پیپرز ما میتونیم کلیک کنیم و اگر مقاله‌ای به صورت فایل PDF داریم میتونیم اینجا آپلود کنیم تا روی اون کار کنیم. یک قسمت پایینتر از اون هم داره دکمه AI Toolbox که موضوع کار ماست. توی قسمت AI Toolbox میتونیم کارهای مختلفی رو به وسیله هوش مصنوعی انجام بدیم. در زیر مجموعه اون AI Templates هست که از طریق اون میتونیم کارهای تحقیقاتیمون رو و کارهایی که با استفاده از متن هست انجام بدیم. AI Transcribe به ما کمک میکنه که فایل‌های صوتی و ویدیویی رو به حالت متنی تبدیل کنیم. زمانی که روی اون کلیک میکنیم میتونیم فایل‌های صوتی و تصویری مورد نظرمون رو که فرمتش رو اینجا نوشته از طریق این دکمه براوز وارد سیستم کنیم یا اون رو درگ اند دراپ کنیم و توی این قسمت آپلود کنیم. به ما گفته که بالانس ما 120 دقیقه است، یعنی در حالت فری و یا مجانی ما میتونیم تا 120 دقیقه از این فایل ها رو ترانسکرایب کنیم، یعنی تبدیل به متن کنیم. زمانی که فایل رو آپلود کردیم میتونیم توضیحاتی رو اینجا قرار بدیم که اختیاری هست و یا زبان رو انتخاب کنیم که اینجا روی حالت اوتو دتکت هست، یعنی به صورت اتوماتیک زبان رو انتخاب میکنه. در قسمت پایینتر هم به ما میگه که چه تاسک یا کاری رو میخواد که هوش مصنوعی انجام بده که به صورت دیفالت یا پیش‌فرض اینه که از طریق فایل های صوتی و تصویری متن استخراج کنه. بعد نهایتا دکمه ترانسکرایب رو میزنیم و میتونیم فایلمون رو اینجا در سمت راست ببینیم. گزینه سوم گزینه AI کد هست که از طریق اون میتونیم با استفاده از هوش مصنوعی کد مورد نظرمون رو بنویسیم.
در قسمت بالا باز هم گفته که 5000 کلمه بالانس شما هست، یعنی تا 5000 کلمه به صورت دستوری میتونه برای شما تولید کنه و از اون کدها استفاده کنید. در قسمت دوم زبان برنامه نویسی مورد نظر اون رو میتونیم انتخاب کنیم. در حالت پیش‌فرض روی پایتون هست، میتونیم این زبان‌های برنامه نویسی رو انتخاب کنیم و برای اونها کد بنویسیم، یعنی در اصل هوش مصنوعی برای ما کد بنویسه. من پایتون رو انتخاب میکنم. اینجا هم باید دستوری رو که مربوط به اون کد هست اینجا قرار بدیم، یعنی یک پرامپت بنویسیم، بگیم که چه کار میخواد برای ما بکنه و اون کد رو برای ما مینویسه. بیاید این روی به صورت مثال روش کار کنیم. اینجا ازش خواستم که یک کد پایتون برای تقویم گوگل بنویسه که از طریق اون بتونیم رویدادهایی که در تقویم شمسی هستند رو هم تولید کنیم. دکمه جنریت کد رو میزنم. اینجا کد مورد نظر ما رو تولید کرده و توضیحات مورد نظرش رو هم برای ما قرار داده. گفته که برای اینکه بتونید رویدادهای متوالی رو توی تقویم شمسی با استفاده از گوگل کلندر درست کنید، باید API اون رو در پایتون داشته باشید. میتونیم از این کد استفاده کنیم، اون رو کپی کنیم و توی پایتون خودمون استفادهش کنیم. در قسمت آخر هم گزینه‌های مختلفی به عنوان اسیستنت یا دستیار هوش مصنوعی در اختیار ما قرار داده که میتونیم توضیحات اونها رو بخونیم و اگر به کار ما اومد از اونها استفاده کنیم. من میخوام برگردم روی قسمت AI Templates تا توضیحات مربوط به اون رو بگم. تو این قسمت میتونیم تمام کارهایی که از هوش مصنوعی توقع داریم برای ما به عنوان یک پژوهشگر یا دانشجو انجام بده رو ازش بخوایم. قسمت‌های مختلفی داره. قسمت ایژوکیشن همونطور که از معنیش مشخصه میتونه کارهای مربوط به بحث آموزشی ما رو انجام بده. برای مثال اگر می‌خوایم یک طرح برای درس خوندن ما بریزه. در قسمت دیتا تمامی کارهایی که هوش مصنوعی میتونه روی یک داده یا دسته‌ای از داده‌ها انجام بده رو میتونیم اینجا ببینیم. برای مثال توی قسمت انالایز دیتا میتونیم دسته‌ای از اطلاعات، برای مثال یک جدول رو وارد این کادر کنیم و ازش سوال بپرسیم تا اون اطلاعات رو برای ما ترجمه کنه. توی قسمت پابلیش هم باز هم اطلاعاتی مربوط به نوشتن مقاله رو در اختیار ما قرار داده. برای مثال اگه بخوایم پروپوزال برای یک تحقیق بنویسیم از این قسمت استفاده میکنیم. توی قسمت اسک هم میتونیم اطلاعات و یا سوالاتی رو که راجع به موضوعات مختلف داریم توی بحث پژوهشی ازش بپرسیم. توی قسمت رید هم میتونه گزینه‌هایی رو به ما بده که متن‌هایی که نوشتیم رو اصلاح کنه. برای مثال توی این قسمت proofread this میتونیم ازش بخوایم که یک متن رو بهش بدیم و به ما پیشنهادهایی رو برای بهتر شدن اون متن بده. در قسمت رایت هم گزینه‌هایی رو که در اختیار ما قرار میده که میتونه برای نوشتن تحقیق و پژوهش به ما کمک کنه. برای مثال تو این قسمت برای ما یک مقدمه برای موضوع تحقیقمون مینویسه. و نهایتا توی قسمت متد میتونیم تمامی اموری که مربوط به متدولوژی یا روش تحقیق هست رو ازش بخوایم که با استفاده از هوش مصنوعی برای ما انجام بده. بیاید یک مثال رو با هم کار کنیم. من توی قسمت رایت میرم و ازش میخوام که یک اینتروداکشن برای من بنویسه. اینجا باز هم میگه که بالانس ما یا میزان اعتبار ما 4348 تا کلمه هست. تو این قسمت میتونیم زبان رو انتخاب کنیم. من تو اینجا زبان فارسی رو انتخاب میکنم و اینجا میتونیم توضیحات خودمون رو راجع به اون مقاله و یا اون مقدمه‌ای که نیاز داریم برامون بنویسه قرار بدیم. توی قسمت کریتیویتی میتونیم میزان خلاقیتی که هوش مصنوعی به کار میبره برای این مقاله رو تنظیم کنیم. من رو روی قسمت زیاد قرار میدم. و اینجا میتونیم انتخاب کنیم که چند ست یا چند دسته از مقاله ها رو و اون مقدمه ها رو به ما تحویل بده. من روی یک قرار میدم و جنریت تکست رو میزنم. خب البته میتونیم تعداد کلماتی که نیاز داریم برای نوشتن این مقدمه رو هم توی قسمت پرامپت انتخاب کنیم. زمانی که مقدمه رو نوشت چند تا گزینه سمت راست بالای صفحه به ما میده. میتونیم اون رو کپی کنیم و جایی استفاده کنیم. میتونیم به عنوان یک فایل نوت اون رو اکسپورت کنیم، به عنوان فایل PDF اون رو اکسپورت کنیم و یا بهتر هست که به عنوان فایل ورد اون رو اکسپورت کنیم، جایی ذخیره کنیم و بعداً تغییرات مورد نظرمون رو روش اعمال کنیم. خب برای مثال بعدی بریم روی قسمت دیتا و گزینه انالایز دیتا. یعنی که با استفاده از هوش مصنوعی داده هایی که بهش دادیم رو برای ما آنالیز کنه و به ما سوالاتی که داریم رو جواب بده. من توی ویکی‌پدیا سرچ کردم و اومدم آمار تصادفات رو بر مبنای کشورهای مختلف اینجا توی یک جدول پیدا کردم. خب میخوام هوش مصنوعی این جدول رو برای من بررسی کنه. اون رو کپی میکنم
توی اوید نوت توی قسمت تک اون رو قرار میدم. حالا ازش سوال میپرسم. زبان رو روی انگلیسی قرار دادم و ازش میپرسم که این آمار رو برای من توضیح بده. زمانی که سوال رو نوشتیم میتونیم توی قسمت پایین‌تر دکمه جنریت تکست رو بزنیم. باز هم میزان خلاقیت رو میتونیم مشخص کنیم. جدول رو برای من توضیح داده که گفته بیشترین میزان تصادفات و مرگ‌های جادگی توی آفریقا با درصد 27.2. زمانی که اطلاعات رو برای ما آماده کرد، اگر زبانی غیر از زبان انگلیسی نیاز داشتیم میتونیم با قسمت‌های دیگه این هوش مصنوعی این اطلاعات رو به زبان فارسی تبدیل کنیم. خب من دکمه کپی رو میزنم این قسمت بالا، برمیگردم توی AI templates و قسمت ask. اینجا دکمه translate this رو انتخاب میکنم، همون اطلاعاتی که اونجا کپی کرده بودم رو اینجا پیست میکنم. اینجا میتونم ازش بخوام که به چه زبانی اونها رو ترجمه کنه. من اینجا پرژن رو بنویسم، لحن ترجمه رو هم روی کژوال میذارم به صورت معمولی و دکمه جنریت رو میزنم. خیلی راحت تمام متنی که از اون جدول ها استخراج کرده بود رو به زبان فارسی در اختیار ما قرار داد. باز هم میتونیم این اطلاعات رو اکسپورت کنیم به فایل ورد، PDF و یا به عنوان یک نوت. خب اینم از این. خیلی متشکرم که وقت گذاشتید و این ویدیو رو نگاه کردید. همونطور که گفتم 1000 سابسکرایبر رو پشت سر گذاشتیم. ولی این پایان راه ما نیست. اگر این محتوا براتون مفید بوده اون رو لایک کنید و با دیگران به اشتراک بذارید و اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید الان وقت خوبیه که این کانال رو سابسکرایب کنید و دکمه زنگوله رو رو حالت اول قرار بدید. خیلی متشکرم. خدا نگهدار.